جماعت دجالیه دروغ میبندن به علمای بزرگ. یعنی من اینا را مراجعه کردم، اینا وقتی که نسبت میدهن چون توقعش اینه که کسی مراجعه نمیکند، حالا عموم مردم حتی عموم علما مراجعه نمیکنن، میگن بله شیخ مفید رضوان الله علیه یا مرحوم سلار یا مرحوم بله علامه حلی فلان مسئله را گفته. حالا کسی که برد واقعا اونجا نگاه بکند اونا خیلی کم هستن، از 1000 نفر شاید 5 نفر مراجعه نکنن، بیشتر مردم میگن بله این شاید راست میگه. به این خود اینها من بعید میدارم که خود این قزوینی هم مراجعه کرده باشه این مدارک را. اینا عموما بله مقالاتی که دیگه در این مورد نوشته شده دیگران نوشتن، همونا هست که تفاله میشود و استفراغ میشود و قرط میشود و تفاله میشود استفراغ میشود قرط میشود، مکرر همونها هست که دوباره ریسایکل میشود. لذا اینا را برادران عزیز من، خواهران عزیز من همونطوری که در بحث ولایت فقیه برای شما نشان دادم، اون بزرگوارا یک چیز دیگر را فرمودن. اونها مثلا اجرای حدود را بعضشان گفتن، بعضشان مقام قضا را گفتن. اینها اون کلمات رو میرن تحریف میکنن، اون چیزی که اصلا مقصود اونها نبوده یا چیزی اونها که تصریح کردن در جاهای دیگر که این مخصوص ائمه اطهار علیهم السلام هست، اون را نسبت میدهن به این علماء بزرگ. بله و تازه شهرت فتوایی که حجیت نداره، تازه همین شهرت فتوایی هم دروغه و این هم از بیچارگی و مسکینی و مفلسی این جماعت دجالی هستن که دست میازن به همچین دروغ ها و افتراها. بفرماد جان من.